14 ایون دادگاه نویه شومنصور شهر دوشنبه حقوقشناس سازمان امپارو رضایف عبدالمجید را به 5 سال و 6 ماه زندان محکوم کرد. دادگاه رضایف را بر اساس ماده 307 علاوه 2 قسم 2 به دعوت‌های عمومی به فعالیت افراطی با استفاده از مطبوعات یا شبکه اینترنتی گناهکار شناخت. دلفروز صمدوه ادوکات رضایف گفت که آنها با حکم دادگاه شومنصور راضی نیستند و از آن شکایت خواهند برد. یگان حقوقدان نباید برای اجرای وظیفه کسبیش به جوابگری جنایتی کشیده شود. یگان نفر نباید برای آزادی بیان به جوابگری کشیده شود، اظهار داشت صمدوه در یک شرح پرونده رضایف در صحیفه‌اش در فیسبوک. خود رضایف نیز اتهامات به ضدش اعلان شده را شدیداً رد میکند. او میگوید 2 ماه آخر فعالانه مشغول حمایت حقوق ساکنان بنای رقم 49 در کوچه بخارا بود و به ضد او بر اساس شکایت شرکت پولاد پلازا که میخواهد در جای بنای رقم 49 بنای نو بسازد پرونده گشادند. آنها 2 روز پیش از بازداشتم با من ملاقات کرده تهدید کرده بودند که اگر من شکایتم را نگیرم مرا به زندان میاندازند. او همچنین اظهار داشت که من هیچگاه افراطگران نبودم و نیستم، من حقوقدانم. از من برای یک شعر پدری گفت با پسر که من در صحیفه هم گذاشتم افراطگر ساختند. این شعر مشهور است و آن را همه شاعران هنرپیشه ها قرائت میکنند. آن در یوتیوب هم نشر شده است، ولی کارشناسان به خلاصه آمدند که در این شعر دعوت پنهانی به افراطگرایی وجود دارد. متن شعر پدری گفت با پسر چنین است: پدر با پسر گفت به قهر که تو آدم نشوی جان پدر. حیف آن عمر که ای بی سر و پا در ره تربیتت کردم صرف. دل فرزند از این حرف شکست، بیخبر از پدرش کرد سفر. رنج بسیار کشید و پس از آن زندگی گشت به کامش چو شکر. عاقبت شهرت و دارایی یافت، حاکم شهر شد و صاحب زر. چند روزی بگذشت و پس از آن امر فرمود به ایذار پدر. پدرش آمده از راه دراز نزد حاکم شد و بشناخت پسر. پسر از غایه خودخواهی و کبر نظر افکند به سر و پای پدر. گفتی آدم نشوی تو کنون حسرت و جا هم بنگر. پیر خندید و سرش داد تکان، این نکته گفت و برون شد ز در. من نگفتم که تو حاکم نشوی، گفتم آدم نشوی جان پدر. عبدالمجید رضایف نخستین ادوکات تاجیک نیست که برای اقتباس از اشعار شاعران کلاسیک محکوم به زندان می شود. ماه مارت سال 2017 دادگاه عالی تاجیکستان ادوکات بزرگمیر یاروف را که آن وقت الکی به 23 سال زندان محکوم شده بود برای در تالار دادگاه بعد اعلان حکم یکمش قرائت کردن یک 2 بیتی ابوعلی ابن سینا باز به 2 سال علاوگی زندان محکوم کرد. این 2 بیتی مشهور سینا که یاروف در دادگاه خواند این است: با این 2 سه نادان که چنین میدانند، از جهل که دانای جهان ایشانند. خر باش که این جماعه از فرط خری. دادگاه عالی گفت یاروف با قرائت این 2 بیتی سینا دادرس و عیبدار کننده دولتی را تحقیر کرده است.